سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این جوراب های پشمی رو آماده کردم که با 2 میل بافته میشه و بدون درز هستش. یعنی از این قسمت بالا که شروع میشه بافته میشه میرسه به پاشنه، این قسمت بافته میشه و میرسه به جلوی پا و برای انگشت ها و هیچ قسمتی دوستان دوخت نداره. نگاه بکنید از این بالا، این قسمت، این قسمت و این قسمت انتها رو هم برای اینکه به این شکل در بیاد، ببینید 12 تا دونه که مونده بود من با استفاده از سوزن اون رو به این روش دوختم که نگاه کنید نه دوختی داره نه چیزی، فقط این گندمی ها ادامه گندمی های این قسمت هستش به این شکل در اومده که براتون تو ویدیو توضیح دادم. و از میل شماره 2.5 استفاده کردم که این نخ چون خیلی نازک بود، ولی اگر شما از نخهای دیگه استفاده می کنید اول باید دونه ها رو محاسبه بکنید. اینجا من 64 تا دونه سر انداختم، شما باید دونه ها رو محاسبه کنید و مچ پا رو اندازه بگیرید و طبق اون کلافتون و اون جوراب سایز جورابی که میخواهید ببافید دونه ها رو سر بندازید. دوستان بافت بسیار راحتی هستش، از کش بافت و بافت ساده تشکیل شده و اینها هم خود نخ هستش که باعث میشه این مدل ها درست بشه. یعنی ما نخی رو نمیکنیم و نخ دیگه ای اضافه بکنیم. این نخ ها مخصوص جوراب هستش که براتون توضیح دادم. امیدوارم که از این باب خوشتون بیاد و عضو کانال من بشید که هر هفته یک لباس کودک رو بهتون آموزش میدم و این هفته هم این جوراب زیبا رو براتون آموزش دادم. اگر نظری داشتید در کامنت ها برام بنویسید دوستان، که بسیار خوشحال میشم اگر عضو کانالم بشید و با من همراه بشید. اگر آماده هستید با هم بافت این جوراب رو شروع میکنیم. دوستان عزیز، قبل از اینکه بافت جوراب رو با هم شروع بکنیم یه مقدار در مورد نخهایی که مخصوص جوراب هست باهاتون صحبت میکنم. ببینید دوستان، یه سری نخها هستن که فقط مخصوص جوراب هستش. ببینید الان یه نوش این هست که مارک ناکو هست و مخصوص جوراب. این نخها طوری طراحی شدن که وقتی که میبافید ببینید خودش براتون مدل درست میکنه. میبینید الان من هیچ کاری نکردم، فقط سر انداختم و بافتم. ببینید یه مدل به این صورت این قسمت درست شده، بعد دوباره بافتم سفید شده، بعد 2 تا خط آبی رنگ اینجا درست شده، دوباره سفید، بعد یه تکه هایی هم رنگ های خاکستری هستش، نمیدونم دیده میشه یا نه، اینجا درست شده. بعد دوباره مدلمون به این صورت هست، دوباره 2 تا خط آبی، یه سری مدل به این صورت اینجا درست شده، دوباره این مدل تشکیل شده. یعنی نخش مخصوص جوراب هستش و من این نخ رو قبلا داشتم، الان نمیدونم اصلا، مثلا فقط یادم هستش که ناکو بوده ولی اینکه کدوم مارکش بوده رو دقیق نمیدونم، ولی چند تا نخ که مخصوص جوراب هست و از این هم زیباتر هست رنگ بندیش براتون معرفی میکنم و توی توضیحات براتون می نویسم. یکیش هست آلیز سوپر واش کامفورت و یکی دیگه هم هستش، اونم براتون می نویسم که اگر خواستید. اون رنگ بندی های خیلی زیباتری داره، رنگ های مثلا قسمت هاش، این قسمت هایی که اینجا مثلا به این شکل مدل افتاده، اونو مثلا که میبافید مدل های لوزی درست میشه، مدل های خیلی قشنگ و رنگ بندی های مختلفی هم داره. دوستان الان من این جوراب رو ببینید تا این قسمتش رو بافتم، فقط قسمت جلوی جوراب مونده. خواستم این رو فقط شما بدونید که چجوری هستش. بعد نخهای بسیار نازکی هم هست دوستان، ببینید به این شکل از ضخامت نخ و از 50% هم بیشتر پشم این جوراب های پشمی هستن. ببینید جوراب های پشمی هستن و پا رو بسیار گرم نگه میدارن و بافتش هم بسیار لطیف هستش دوستان و کار خیلی ساده ای هم هست. من با 5 میل نمی بافم چون که 5 میل خورده خستم میکنه، هی باید میلا رو تغییر بدم. از روشی استفاده میکنم که با همین میلای سیمی هم میتونید ببافید یا میلای که به این شکل هستن مخصوص جوراب هستش و از 2 تا از اونها میتونید استفاده بکنید و ببافید. و این جوراب ببینید اصلا درز هم نداره،
بدون درز هستش دوستان. از همین ابتدا که شروع میشه هیچ درزی نداره و تا انتها هم درز نمیخوره و بسیار هم ساده هستش. فقط باید توی 2 رج اول دقت بکنید، فقط همین. میل سیمی هم که ببخشید استفاده میکنیم چون نخش نازک هستش، میل سیمی 2.5 هست دوستان که الان بافت رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این جوراب از میل سیمی شماره 2.5 گفتم باید استفاده بکنیم. ببینید این رو دوتایی روی هم دیگه بذارید و بعد سر بندازید. به این صورت 64 تا دونه من یعنی جورابی که این سایز میخوام ببافم 64 تا دونه احتیاج دارم. میتونید شما این جوراب رو برای خودتون، برای کودک، برای هر سنی میتونید ببافید. فقط باید دور پا رو، مچ پا رو اندازه گیری بکنید، بعد یه چند رجی چند تا دونه سر بندازید، اندازه ها دونه ها رو به دست بیارید. من الان برای مثلا دور پای یه مثلا سایز بزرگ میخوام ببافم با این نخ 64 تا دونه سر انداختم. الان دوتایی این رو به این صورت 64 تا دونه من سر میندازم. به این صورت دوستان 64 تا دونه که سر انداختم توی 2 تا میل هستش. بعد الان یکی هم میلا رو من خارج میکنم. فقط حواستون باشه اینو نگه دارید که دونه هاتون در نره. این نوکش رو نگه دارید این در نره. بعد خب این رو که خارج کردید حالا باید این رو تقسیم بر 2 بکنیم. 64 تا دونه بود، 32 تاش رو داخل 1 میل باید بذاریم و 32 تای دیگر رو داخل 1 میل، داخل خود همین میل باشه. پس از 1 میل دیگه من استفاده میکنم که اونم شمارش همین 2.5 هستش. میام 32 تا دونه رو به این شکل وارد این میل میکنم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 یه بار بشمارم اینو 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 تاش رو وارد 1 دونه میل کردم. 32 تا وارد 1 میل و این 32 تا هم خود این میلی که بودش داخل همین میمونه و این رو ببینید به این صورت روی هم دیگه میذاریم. به این صورت روی هم دیگه میذاریم و الان باید این 64 تا دونه رو که 32 تاش توی این میل هست 32 تاش توی این میل هست رو وارد یه دونه میل بکنیم و بعد بافتمون رو براتون توضیح میدم. ببینید وقتی که میخواید اینا رو همه رو وارد یه میل بکنید اول دونه زیر رو بگیرید دوستان. ببینید اول دونه زیر رو وارد کنید و بعد دونه‌ای که رو میلیه که سمت خودتون هست و به همین ترتیب ادامه بدید. 1 دونه از دونه میل زیری، 1 دونه از میلی که سمت خودتون هست. همینطور ادامه میدیم تا دونه آخر. ببینید به همین شکل این رو ادامه میدم. من این دونه ها رو همه رو روی این میل میندازم و بافتش رو توضیح میدم. الان همه دونه ها وارد یه دونه میل شده. به این صورت هست 64 تا دونه. 32 تا دونهش رو باید ببافیم. این قسمت 32 تاش هم قسمت رج بعد یعنی بافته میشه. پس دونه هایی که سمت پشت هست بافته نمیشه. ببینید اولین دونه رو در بیارید. دومین دونه از رو بافته میشه. ببینید
دومین دونه از رو بافته میشه. همیشه حواستون باشه اولین دونه که در میاری دومین دونه رو باید ببافید حتما. خب اولین دونه رو در آوردم، دومین دونه از رو بافته میشه و رسیدم به دونه هایی که سمت پشت هستش. ببینید این دونه نبافته وارد میل میشه. بعد کشباف میخوایم ببافیم دیگه. یک دونه از روش رو بافتم، الان باید یک دونه از زیر ببافم. اینجا یه دونه از زیر رو بافتم، بعد دوباره یک دونه نبافته، بعد دوباره الان بعد از رو ببافم، بعد دوباره یک دونه نبافته. یعنی بین دونه هایی که کشباف هست یه دونه رو یه دونه زیر، یک دونه نبافته هستش. خب الان یک دونه رو از رو بافتم، یه دونه نبافته، الان یه دونه باید از زیر ببافم. زیر رو میبافم، یه دونه نمیبافم. بعد الان رو میبافم، یه دونه نمیبافم. زیر رو میبافم، یک دونه نمیبافم. رو میبافم، یه دونه نمیبافم. کشباف ما به این صورت هستش، بین یه دونه زیر یه دونه رو و رو و زیر یه دونه نبافته هستش. الان رو بافتم، یه دونه نبافته، زیر هستیم. زیر رو میبافم، یه دونه نمیبافم. رو میبافم، یه دونه نمیبافم. زیر رو میبافم، یه دونه نمیبافم. رو میبافم، نمیبافم. زیر رو میبافم، نمیبافم. رو یه دونه نمیبافم. زیر یه دونه نمیبافم. رو یه دونه نمیبافم. زیر یه دونه نمیبافم. رو یه دونه نمیبافم. کلا دونه هایی که سمت پشت هست مشخص هستش. الان بهتون نشون میدم. ببینید این رو بافتم، یه دونه نبافتم، الان زیر رو میبافم. ببینید الان به دونه ای که میخوام نبافم، ببینید یه فاصله ای بین این سمت و اون سمت هستش. این رو نمیبافم. بعد الان رو یه دونه نمیبافم. زیر نمیبافم. بعد رو نمیبافم، یه دونه. زیر رو میبافم، یه دونه نمیبافم. رو میبافم، یه دونه نمیبافم. من این یکی دو رج رو تا کامل براتون میبافم. کلا دو رجش رو که دقت بکنید دیگه بقیهش آسونه، چون که گندمی ها مشخص میشه. اینو نمیبافم. رو میبافم، اینو نمیبافم. زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو نبافته. بعد آخرین دونه زیر هست، این قسمت میبافم. الان 32 تا دونه بافته شد دوستان. خب 32 تایی که نبافته بودیم و الان این سمت میبافیم. در واقع دو رج که میبافیم در واقع 64 تا دونه بافته میشه. ببینید الان این قسمت رو نگاه کنید، داره کم کم باز میشه. میبینید اینا به این شکل ببافید بسته نمیشه، ولی اگر اشتباه ببافید نخایی که اشتباه بافتید وسطاش بسته میشه. بعد دقت کنید. دوباره دونه اول رو در میارم، رج دوم هستیم. دونه اول رو در میارم، دونه بعدی از زیر بافته میشه. ببینید گندمیش مشخص شده دیگه. بعد این نبافته. بعد دونه بعد از رو میبافم، این نبافته. این رو از زیر میبافم، این نبافته. این رو از رو میبافم. ببینید اینجا باز هست، فضای بازی هست این وسطش. نگاه کنید بتونم نشون بدم. یکم که بیشتر ببافیم مشخص میشه. خب رو بافتم، بغلش باید یه نبافته باشه. اینجا زیر رو بافتم، میبافم، این نبافته. اینجا رو میبافم، این نبافته. اینجا زیر رو میبافم،
این نبافته، رو نبافته، زیر نبافته. ببین پیچ دونه ها رو هم باز کنید وقتی که میخواید ببافید برای اینکه گندمیامون منظم بیفته. این از رو، این نبافته، این از زیر، این نبافته، این از رو، این هم نبافته. آسون است دوستان، فقط سر بندازید یه چند رج تمرین که بکنید خیلی براتون مشخص میشه اصلا کدوم رو باید ببافید کدوم رو نبافید. خب رو بافتم، نبافته. الان زیر هست، زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو یه دونه نبافته، زیر یه دونه نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته، رو نبافته، زیر نبافته. دیگه من نمیگم. رو، زیر، رو تا انتها به همین شکل هست. بین دونه رو و زیر یه دونه نبافته، یعنی کنار هر رویی که میبافید یه دونه نبافته هست، کنار هر زیری هم که میبافید یه دونه نبافته هستش. الان رو بافتم، یه دونه نبافتم. خب الان دونه زیر رو میبافم، کنارش یه نبافته باید باشه. کل رج ها به این صورت کش باف. خب یه دونه رو میبافم، کنارش یه نبافته. اینجا زیر رو میبافم، کنارش یه نبافته. الان بعد از اینکه این زیر رو بافتم یه دونه نبافته، دونه بعد باید از رو بافته شه که از رو میبافم. حواستون باشه دونه آخر که از رو بود از رو بافتم، این سمت که از زیر افتاده بود از زیر. الان از زیر بافتم. ببینید قسمت ها رو باز هستش تا انتها که بافته میشه خودشو نشون میده، به این صورت در میادش. کم کم که میریم جلوتر هی این باز هست. حالا یه رج دیگه هم براتون میبافم. دونه اول رو در میاریم، دونه های دوم حتما باید بافته بشن دوستان. الان اینجا ببینید دیگه دونه ها مشخص شده دیگه. اینجا الان دونه رو هست، از رو میبافم. دونه بعد دونه پشتی هست نبافته. دونه بعد ببینید گندمی هست، از زیر میبافمش. دونه بعد نبافته، دونه بعد رو هست، از رو میبافم. دونه بعد نبافته وارد میل میشه. دونه بعد گندمیه، از زیر میبافم. ببینید بعد کنارش بعد یه نبافته باشه. این از رو هست، از رو میبافم. کنارش یه نبافته. اینو از زیر میبافم، اینو از رو، اینو از رو نبافته. سنم درست گفتم، اینو زیر بافتم نبافتم، درسته؟ اینو از رو میبافم، کنارش باید یه نبافته باشه. از زیر میبافم، یه نبافته، از رو یه نبافته. اینو از زیر میبافم، یه نبافته. اینو از رو میبافم، یه نبافته.
از زیر نبافته، از رو این نبافته، از زیر نبافته. به همین صورت تا انتها. دیگه اینجا دونه های زیر و رو کاملا مشخص شده. ببینید پیچ دونه ها رو که باز کنید کشبافتون منظم میشه. کنارش یه نبافته، این از رو، از نبافته، دونه زیر نبافته، دونه رو نبافته. این رنج رو من میبافم. باید حتما سر بندازید خودتون ببافید تا دستتون بیاد. کلا مشخص میشه که کدوم دونه ها رو باید ببافید و کدوم رو نبافید. ببینید الان اینو زیر بافتم، کنارش یه نبافته. رو بافتم، کنارش یه نبافته. بعد از رو دونه بعدی از زیر هست، زیر رو میبافم. این هم که گشاد در میاد کم کم میره بالا، خودش درست میشه. ببینید دوباره میخوایم شروع بکنیم، به همین صورت هست. ببینید الان این یه رج بلندتر هستش. چرا؟ چون که اون 32 تای اون سمت رو بافتم، هنوز این سمت رو نبافتم. هر دو تا رشک که میبافی در واقع 64 تا دونهمون بافته میشه. دوباره میخوام اینجا رو شروع بکنم، مثل همون رشک هاست. دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو ببینید نگاه میکنم، دونه گندمی هستش، از زیر میبافم. کنارش باید یه نبافته باشه. وقتی که میخوایم نبافته باشه حتما نخ رو کنار سمت خودتون باید باشه، حواستون باشه. این نبافته. دونه بعد چیه؟ از روه میبافم، بعد نبافته. به همین صورت هست دوستان تا انتها. الان من این رو باز میکنم که ببینید که از وسط اینا جدا میشه از هم دیگه. ببینید بعد من دوباره سر میندازم میبافم برای جوراب که شما متوجه بشید. ببینید الان من این رو در میارم. خب ببینید الان دونه ها رو نگاه کنید. ببینید از هم باز هستش دونه ها. اگر اشتباه ببافید دونه ها بسته میشه. فقط این قسمت ها به هم دیگه وصل میشه که ما هم همین قسمت ها میخوایم که وصل بشه. ببینید به این صورت که ببافید دونه ها از هم به هم دیگه متصل نمیشن، فقط این قسمت کنارش هستش که به هم دیگه متصل شدن و همینطوری بالا میره دوستان. بعد 5 سانت باید کشبافمون رو به همین صورتی که براتون توضیح دادم ببافید. 5 سانت که بافتید بعد دیگه ساده بافی هستش. دیگه ساده بافی مثل کشباف نیستش که مثلا دونه رو داشته باشه. تمام دونه ها از زیر هستش و اون رو هم براتون توضیح میدم دوستان عزیز. الان من کشباف رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم بافتم. نگاه بکنید داخلش رو به این صورت در میادش. اگر اشتباه ببافیم این دونه ها اینطوری به هم دیگه چسبیده میشه و دیگه نمیتونیم استفاده بکنیم. وقتی که دارید میبافید هر یکی دورش که بافتید دستتون اینطوری بذارید داخلش. ببینید نخی مثلا این داخل نباشه که اشتباه کرده باشید. بعد 5 سانتی متر الان من کشبافم رو بافتم و دیگه الان کشباف نمی بافیم، میخوایم ساده بافی بکنیم. ساده بافی ببینید همه دونه ها از زیر بافته میشه. مثل کشباف نیستش که مثلا یک دونه از زیر بود یک دونه از رو و بین زیر و روی دونه نبافته بود. حالا برای قسمت ساده بافی به این صورت عمل میکنیم. ببینید اولین دونه رو در میارم. دیگه اینجا دونه رو نداریم دوستان، کشباف نیستش، ساده بافی هستش و دونه ها دیگه از زیر بافته میشه. خب دومین دونه بافته میشه از زیر. دونه بعدی که دونه پشت نبافته هستش. بعد دونه بعد دوباره از زیر بافته میشه. توی کشباف از رو بافته میشد، اینجا دیگه از زیر هستش، دونه رو نداریم. دونه نبافته وارد میل میشه، دوباره این از زیر. دونه بعد نبافته، دونه های پشت هستن که نمی بافیم. دونه بعد دوباره از زیر. پس یه دونه نمی بافیم،
بعد از زیر میبافیم، نمیبافیم، از زیر، نمیبافیم، از زیر. دیگه ساده بافی راحت تر از کش باف هستش. از زیر، دونه پشت نبافته، این دونه ها از زیر، نبافته، از زیر. کل رج به این صورت هستش. حالا من دو رج رو براتون میبافم. نبافته، دونه از زیر، این نبافته، نبافته، از زیر، نبافته، زیر، نبافته، زیر، زیر، نبافته، زیر، نبافته، زیر، نبافته. به همین صورت خب الان نبافته، زیر، نبافته، زیر، نبافته، زیر. ببینید کلا دونه های پشت مشخص هستش. ببینید زیر که نباید ببافیم توی این رج. نبافته. خب این رج رو تا انتها به همین صورت میبافیم. رج بعدم براتون توضیح میدم. رج بعدم دقیقا مثل همین هست. فقط بعد حواستون باشه اولین دونه رو که در میاری دومین دونه ها بافته میشن. نبافته و دونه آخر از زیر. خب حالا رج بعد دوباره دونه اول رو در میاریم دوستان. ببینید به این صورت. دونه بعد دوباره از زیر، دونه بعد نبافته، دونه بعد از زیر، نبافته، از زیر، نبافته، از زیر بافته میشه. نمیبافیم، از زیر میبافیم، نمیبافیم، از زیر میبافیم. پس فرقش با کش باف این هستش که اینجا دونه های رو دیگه نداریم. میبافیم، نمیبافیم، از زیر میبافیم، دونه های پشت رو نمیبافیم، از زیر میبافیم، دونه های پشت رو نمیبافیم. فقط حواستون باشه مثل من ببافید، یعنی پیچ دونه ها رو باز بکنید که این گندمی ها به این شکل بالا بره. نمیبافیم، میبافیم، بافته میشه، نمیبافیم. ببینید بافته میشه از زیر، اینو نمیبافیم، بافته میشه، اینو نمیبافیم، بافته میشه، نمیبافیم. ببینید دونه آخر رو بافتم، این دونه رو از زیر بافتم، دونه بعدی نبافته، دونه آخرم از زیر میبافیم. دوباره همینطور تکرار میکنیم دوستان. دیگه از این به بعد ساده بافی میشه و باید 13 سانتی متر ببافیم. یعنی این قد رو من چون که مثلا به سلیقه خودم هست میبافم. شما میتونید حتی جوراب کوتاه هم ببافید. نگاه کنید وقتی که کش بافتون رو بافتید 5 سانتی متر یکم باید ساده ببافید و بعد پاشنه رو شروع بکنید برای باف که بعد پاشنه رو براتون توضیح میدم. ولی الان من میخوام این جوراب بلند باشه 13 سانتی متر میبافم و بعد پاشنه رو بهتون توضیح میدم. دوستان عزیز الان قسمتی که ساده بافتم رو ببینید، اینقدر ساده بافی کردم 13 سانتی متر شده. ببینید از اینجا اندازه میگیرم تا قسمتی که ساده بافتم تقریبا 13 سانتی متر شده و اینقدر کافی هستش. و الان باید این قسمت پاشنه رو ببافیم. به این صورت پاشنه بافته میشه. الان برای بافتن پاشنه باید دونه ها رو از همدیگه جدا بکنیم. برای جدا کردن دونه ها به یه میل دیگه احتیاج داریم دوستان، به 2 تا میل یعنی احتیاج داریم و الان من میلم سیمی هستش. این دوتا رو به این صورت قرار میدم و ببینید یک دونه
توی این میل میندازم و دونه هایی که نبافته هست این دونه رو میندازم این میل زیری به این صورت و دونه بعدی رو میلی که سمت خودم هست میندازم. به همین ترتیب دونه ها رو از همدیگه باز میکنم. ببینید به این صورت دونه ها از همدیگه جدا میشه. دونه هایی که نبافته هست یعنی برای قسمت پشت هست و تو میل زیری میذارم به این صورت. ببینید الان وسطش هم باز هست. خب تا انتها این کار رو انجام میدم. الان خب الان اینو باید بندازم اینجا، این اینجا، این رو اینجا میندازم. ببینید کار ما از هم دیگه داره جدا میشه. پس برای بافتن پاشنه باید دونه ها رو به این صورت وارد میل بکنیم. خب این کاری که کردم ببینید دونه ها از همدیگه باز شده. 32 تا دونه روی این میل هست، 32 تا دونه روی این میل هست. من الان میخوام این قسمتی که نخ بهش هست این رو برای پاشنه ببافم. خب ببینید چون من از میل سیمی استفاده کردم باید یه بار دیگه این کار رو انجام بدم، یعنی این دونه ها رو 32 تا دونه رو روی میل دیگه بندازم. ولی اگر از این میلایی بودش که دو سمتش باز بود راحت بود دیگه، از همین سمت شروع میکردم به بافتن. ببینید الان من این دونه ها رو میندازم داخل یه میل که برسم به این نخه و شروع میکنم به بافتن و براتون توضیح میدم. خب الان من این کار رو انجام دادم. نخم اینجا هستش و این 32 تا دونه رو میخوام ببافم و پاشنه رو درست بکنیم. خب این رج از رج رو هستش، به همین صورت رو میبافم. باید رج زیر برسیم دوستان. خب این رو همه رو از رو میبافم. اون 32 تا دونه این سمت رو هم میتونستیم داخل یه سنجاق چیزی بذاریم، ولی من داخل همون میل سیمی کوتاه گذاشتم و دیگه در نیاوردم. این رج رو از رو میبافم. توی رج بعد ببینید حالا باید از این قسمت رو من بهتون نشون بدم. ببینید باید به این صورت بافته بشه که برای بافتش وقتی که داریم میبافیم باید یک دونه از سمت چپ یک دونه از سمت راست هی نبافته وارد میل بشه. الان این رج رو من دوباره دونه اول رو در میارم، از زیر میبافم تا برسم به یک دونه آخر.
حواستون باشه نباید شل ببافید. اگه شل ببافید قشنگ در نمیاد. ببینید الان اینجا گندمی ها به چه شکلی هست. خب ببینید الان رسیدم به یک دونه آخر. این یه دونه آخر رو نبافته وارد میل هستش، همونجا میذارم باشه به این صورت و برمیگردم. ببینید این دونه رو نبافتم، روی میل هست، برمیگردم و این دونه اول رو هم نمیبافم، به همین صورت در میارم و بقیه دونه ها از رو هسته شروع میکنم به بافتن. اگر دونه دوم رو ببافید اینجا خیلی بلندتر در میاد، اینجا سوراخ میفته دوستان. به خاطر این دونه اول رو هم در بیارید. فکر کنید دونه حاشیه هست و در بیاریدش. دوباره هر کاری که این سمت انجام میدیم باید این سمت هم انجام بدیم. الان یک دونه هم باید این سمت بذاریم. خب ببین یک دونه هم اینجا میذارم باش. به این صورت دوباره برمیگردم. خب این یه دونه رو که نبافته بودم روی میل هست، دومین دونه رو هم میذارم روی میل و شروع میکنم به بافتن. بافتمون این رج از زیر هستش. اینا رو از زیر میبافم. من این میل رو درست کنم اول. خب اینا رو از زیر میبافم. دونه های پشت رو اگر داخل سنجاق میذاشتم بهتر بود. اینطوری این میلا جلو دست پای آدم میگیره، نمیذاره آدم ببافه. اینا رو میبافم. دوباره میرسم به این دونه آخر و این رو هم نبافته وارد میل میکنم و برمیگردم. همینطوری تکرار هست دوستان. دوباره این دونه رو میندازم رو میل و رجم رو هست، از رو میبافم. دوباره کاری که اینجا انجام دادم اون سمتم انجام میدم. باید این کار رو انجام بدیم تا دونه هایی که در نهایت برامون میمونه 12 تا دونه باشه دوستان. یعنی 12 تا دونه باشه که اون وسط هست. خب دوباره رسیدم به اینجا. اینجا هم یک دونه میذارم روی میل باشه نبافته و بعد برمیگردم. این دونه رو میندازم روی میل و بافتم رو ادامه میدم. از زیر هست، از زیر میبافم. ببخشید. خب این رو از زیر میبافم.
دوباره یک دونه دیگه روی میل نبافته میذارم، برمیگردم، بعد این دونه رو روی میل میندازم. ببینید الان 1 2 3 با این 4 تا این که جزش نیست 3 تا الان نبافته روی میل هست. بعد رجم از رو هست، از رو میبافم، یا همش تکراره دیگه دوستان. یک بار دیگه من نشون میدم. خب رو از رو میبافیم تا برسیم به این قسمت. دوباره یک دونه دیگه اینجا میذارم، برمیگردم این دونه رو روی میل میندازم نبافته و رجم از زیر هست. دوباره این دونه رو از زیر میبافم، خب دوباره این دونه رو روی میل میندازم نبافته، دوباره برمیگردم اینو اینطوری میندازم روی میل، از رو میبافم. ببینید دوستان این کار رو هی تکرار میکنید، همین کارهایی که الان انجام دادیم. هی الان من اینجا رو میبافم، یک دونه دوباره میندازم، دوباره میبافم، یک دونه نبافته روی میل، همینطوری تا دونه هایی که این قسمت وسط میمونه 12 تا دونه باشه دیگه کافی هستش. دوستان این رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید الان دونه هایی که نبافته این سمت هست 2 4 6 8 10 تا هست و دونه هایی هم که نبافته این سمت هست ببینید 2 4 6 8 10 تا دونه هست و این قسمت هم 12 تا دونه مونده. الان باید یواش یواش هی برگردیم، یعنی یه دونه از این سمت ببافیم، یه دونه از این سمت ببافیم تا این حالت رو به ما بده. یعنی ببینید الان ما این قسمت رو بافتیم، الان باید برگردیم دونه هایی رو که نبافته بودیم یه دونه از این ببافیم، یه دونه از این سمت ببافیم، دوباره یه دونه از این سمت ببافیم، یه دونه از این سمت ببافیم تا برسیم به این قسمت که این حالت رو به ما بده. خب حالا میایم شروع میکنیم بافتمون رو. آخرین بار خب اینجا یه دونه گذاشته بودیم، خب این رو دونه رو میندازم روی میل و این 12 تا دونه رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 این 12 تا دونمون بافتیم و بعد الان اون موقع که میبافتیم یکی هی نبافته وارد میل سمت چپ میکردم، یه دونه نبافته وارد میل سمت راست میکردم. خب حالا باید ببافیم دونه هایی رو که اون سمت نمیبافتیم، الان باید یه دونه از این سمت ببافیم، یه دونه از این سمت که یواش یواش این برگرده. خب اولین دونمون رو ببافیم. ببینید برای اینکه اینجا سوراخ نیفته دوستان، ببینید زیر این دونه یه دونه گندمی اینطوری هست، این رو بندازید روی میل و به این صورت از زیر ببافید و بعد برگردید و اون سمت هم باید همین کار رو انجام بدیم. خب الان رجمون از رو هست، از رو میبافیم، هم سفتش میکنم. خب از رو میبافیم تا برسیم به یه دونه آخری که نبافته بودیم اونجا، اون رو هم ببافیم.
همینطور یک دونه بافته میشه تا جمع بشه. این خب رسیدیم به این دونه. این نخ رو میگیرم میندازم روی میل. این سمت از رو هست دوستان و از رو میبافم. بعد دوباره برمیگردم. باید این کار رو انجام بدیم تا دونه های نبافته‌ای که روی میل ها هست تموم بشه. خب دوباره رسیدیم به این دونه. دوباره این نخ رو میگیرم میندازم روی میل. این سمت از زیر هستش. دوتاشو با هم از زیر میبافم و بعد برمیگردم. رجم رو هست از رو میبافم. این کار رو باید هی تکرار بکنیم تا دونه هایی که نبافته بودیم همش تموم بشه. خب رسیدیم دوباره به این دونه. این نخ رو میگیرم میندازم روی میل و از رو هست از رو میبافم. دوباره برمیگردم. دونه اول رو میندازم روی میل. دونه هام از زیر هست. الان دونه دونه هر دفعه 2 تا اضافه میشه، یعنی میبافیم. دوباره اینجا فضاهای خالی خودش نشون میده وقتی میرسیم به دونه ها. دوباره یه دونه گندم اینجا رو میگیرم روی میل میندازم و دوتاشو با هم از زیر یکی میکنم. بعد دوباره برمیگردم. دیگه تکراره دوستان. باید این کار رو انجام بدیم تا دونه آخر. این رو میبافم. دوباره رسیدم به این دونه. این نخ رو میگیرم میندازم روی میل. دوتاش رو با هم از رو میبافم. بعد برمیگردم. خب ببینید داره به این شکل در میاد. داریم یواش یواش برمیگردیم. همین کار رو دوستان باید تکرار بکنیم. دوباره این رج از زیر هست. دونه اول رو در میارم میبافم اینا رو. دوباره اینجا به این دونه رسیدم. این رو میگیرم میندازم از زیر میبافم. دوباره برمیگردم. خب این کار رو من انجام میدم تا این دونه هایی هم که این سمت تا اون سمت هست. ببینید الان چند تا دونه مونده؟ 2 4 6 تا دونه این سمت مونده، 6 تا این ور تا تموم بشه. دوستان عزیز من این قسمت رو بافتم به این صورت. خب بعد ببینید از این کلافم این نخهای سفیدش رو جدا کردم، چون اگر دوباره ادامه میدادم با این نخ خب دوباره میرسیدم به این قسمت سفید. بعد این قسمت سفید 2 برابر میشد. این قسمت مدل من تغییر میکرد. به خاطر همین قسمت سفید رو در آوردم تا برسم به نخ سرمه‌ایم که دوباره اینجا این مدل رو داشته باشم. خب بعد
الان این قسمت رو ببینید، من یه گره زدم اینجا، یه گره زدم، این نخ رو اضافه کردم و الان باید اینا رو داخل یه میل بذاریم و به همون روشی که این قسمت رو میبافتیم ببافیم. خب برای اینکه اینا رو داخل میل بذاریم، ببینید این دوتا رو به این شکل دوتا میل رو قرار بدید. بعد اول از این دونه زیری رو بگیرید و بعد این دونه رو بگیرید. بعد دوباره دونه میل زیری رو بگیرید، بعد اینو بگیرید. به همین ترتیب یک دونه از دونه به همون ترتیبی که من گرفتم بگیرید، یعنی تغییری نباید بدید وگرنه اشتباه در میاد. خب بعد دوباره اینو میگیرم، یه دونه اینو میگیرم، این به همین ترتیب تمام دونه ها رو وارد میل میکنیم دوستان. به ترتیب یه دونه از میلی که سمت خودمه، یه دونه از میلی که زیر هستش میگیرم اینا رو. خب وقتی که همه دونه ها رو وارد یه میل کردیم، ساده بافیمون رو شروع میکنیم. دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو میبافم، از زیر هست دیگه دوستان. دونه دوم رو از زیر میبافم، اینو سفتش میکنم. دونه بعد نبافته وارد میل میشه، دونه بعد از زیر، دونه بعد نبافته وارد میل میشه، دونه بعد از زیر نبافته وارد میل، از زیر. دقیقا مثل همون قسمت پایین هستش که ساده بافی میبافتیم. تا انتها به این شکل هست و این رجهای زیر رو باید ادامه بدیم یه 15-16 سانتی متر که ببافیم. بعد میرسیم به قسمت جلوی پا. دوستان بعد از اینکه پاشنه رو تموم کردیم، باید 15-16 سانتی متر برسیم تا ببافیم، تا برسیم به این نوک جوراب رو درست بکنیم. بعد از اینکه 15-16 سانتی متر بافتیم، من الان 15 سانتی متر بافتم، بستگی داره دیگه، به بعضی پاها خب کشیده تر هسته. 16 سانتی متر برای بزرگسال باید ببافید. بعد از اینکه بافتیم، الان برای قسمت جلو باید این دونه ها رو از همدیگه جدا بکنیم. به این صورت دو تا میل رو روی همدیگه قرار میدیم. ببینید این دونه رو میگیریم توی این میل، دونه بعدی رو میلی که سمت خودم هست، همینطوری یکی اینجا، یه دونه توی این میل، یه دونه توی این میل، تا انتها به همین شکل عمل میکنیم. دونه های پشتی که نبافته بودیم توی میل زیری قرار میدیم دوستان. دونه هایی رو که بافتیم تو میلی که سمت خودمون هست. اینو به همین صورت تا انتها من انجام میدم. دوستان بعد از اینکه دونه ها رو جدا کردیم، من این یک سمت 32 تا دونه رو داخل این سنجاق گذاشتم که بتونم اون سمت رو راحت تر ببافم. ببینید الان این سمتی هستش که باید از رو بافته بشه و ما اینجا از قسمت زیر باید دونه کم بکنیم. به خاطر همین این رج رو به صورت ساده یک رج من از رو میبافم تا برسم به رج بعد و کور کردن رو براتون توضیح بدم. ببینید این رج رو از رو می بافم. در رفته اول اینو درستش کنم. خب
برای بافت این جوراب دوستان اصلا نیازی به میل سیمی نیستش. از همین میل های جوراب میتونید شماره 2.5 رو بگیرید، 5 تایی هستش و از 2 تاش استفاده بکنید. ولی خب من شماره 2.5 رو نداشتم، از میل سیمی استفاده کردم. خب این رو تا انتها من 1 رج از رو بافتم و الان این سمت کور کردن داریم. برای اینکه اینجا یه حاشیه‌ای داشته باشه، ببینید از همون ابتدا کور کردن رو انجام نمیدم. من دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو میبافم و کور کردنم رو از دونه دوم به بعد انجام میدم. ببینید این دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به این شکل کور میکنم. الان 1 دونه اینجا کور شد و بافتم رو که ساده بافی هست ادامه میدم. بعد خودتون نگاه بکنید وقتی که دارید کور میکنید، ببینید اگر طوری بافتید که به همین شکلی که من الان کور کردم ساده، دیگه دونه ها رو مثلا تغییری ندیم، میتونید کور بکنید. ولی اگر ببینید دونه ها پیچ داره یا اینکه باید جابجا بکنید تا گندمی درست در بیاد، این کار رو انجام بدید. الان به سمت دیگه برسم. دو تا مونده تموم بشه، این قسمت هم باید کور بکنیم. یعنی رج هایی که از زیر داریم میبافیم کور کردنامون رو انجام میدیم، یه دونه از سمت چپ یه دونه از سمت راست تا نوک جوراب درست بشه. خب الان ببینید این 2 تا دونه، خب به 4 تا دونه که رسیدیم باید کور بکنیم. الان ببینید اگر من به شکل ساده کور بکنم به این سمت میفته این گندمیه، به خاطر همین این 2 تا دونه رو خارج بکنید و جابجا بکنید. به این صورت این 2 تا دونه رو جابجا بکنید و بعد کور بکنید. ببینید به این شکل در میاد گندمیمون و 2 تا دونه بعدی رو از زیر ببافید. دوباره رج بعد رجی هستش که از رو بافته میشه و همه رو از رو میبافیم. باید کم کردنامون رو ادامه بدیم تا دونه هایی که در نهایت برامون میمونه 12 تا دونه باشه. میل سیمیه روی میز میخوره، صدا میده. خب این رج رو هم بافتم. دوباره رج بعد رسیدیم به رج زیر، باید دوباره دونه کم بکنیم به همون روشی که رج اول دونه کم کردیم. خب 2 تا دونه اول رو گفتم میبافیم، 2 تا دونه بعدی 2 تا یکی میشه به این صورت و بعد بقیه دونه ها از زیر بافته میشه تا برسیم به 4 تا دونه آخر که 2 تاش برای حاشیه هستش و 2 تاش هم میخوایم 2 تا یکی بکنیم. خب الان رسیدیم به 4 تا دونه آخر. ببینید دوباره این 2 تا دونه رو جابجا میکنم و 2 تا یکی میکنم به این صورت و بعد 2 تا دونه رو از زیر میبافم.
دوباره رج بعد رج رو هستش، دوباره رسیدید به رج زیر، همین کار رو تکرار میکنیم رج های زیر و رج های رو همینطوری رو میبافیم تا دونه هامون برسه به 12 تا دونه. دوستان این قسمت رو من همینطور کور کردم به همون صورتی که توضیح دادم تا دونه ها موند 12 تا دونه. 12 تا دونه رو توی این سنجاقه گذاشتم و دونه هایی که توی سنجاق بود رو داخل میل کردم. بعد ببینید الان این قسمت که ما شروع کردیم، نگاه کنید بعد از اینکه سفید تموم شده اینجا این قسمت آبی شروع شده. خب من دیگه این نخ رو چیدم، بعد نخواستم که ادامهش رو با این ببافم، ادامه این سمت رو، چون که اگه میبافتم اینجا این مدل درست میشد. این نخ رو من از کانوا در آوردم و قسمتی که آبی هستش رو انتخاب کردم که شبیه هم در بیاد. خب بعد این نخ رو اینجا یه ذره میذارم و بعد با سوزن درستش میکنم. اینجا این نخ رو اضافه میکنم و بعد اینجا یک رج ما این قسمت از رو بافته بودیم و بعد کم کردن رو شروع کرده بودیم. این قسمت هم به همین صورت یک رج رو از رو میبافم و از رجی که زیر هستش کم کردن رو دقیقاً مثل همون قسمت بعد انجام بدیم. ولی برای این که دیگه دوخت نداشته باشه این قسمت، من یه روشی رو براتون توضیح میدم که دیگه نیازی نیستش که این کناره ها رو بدوزید. تو قسمت رو هیچ کاری نباید انجام بدید دوستان، اینو حواستون باشه. خب رج رو بافتم و الان رج زیر هستیم که باید دونه کم بکنیم. ببینید میام اول یک دونه از این قسمت میگیرم، ببینید از اینجا یک دونه رو به این شکل میبافم، ببینید از قسمت پایین نمیگیرید، از دونه‌ای که قسمت بالا هست و دوتاش رو با هم گندمی رو میگیرید به این صورت، گندمی رو میگیرید و این دونه رو از اینجا در میارید این شکلی. وقتی که در آوردید دوستان، ما دونه که نمیخوایم اضافه کنیم، میخوایم فقط اینا به هم دیگه وصل بشن. بعد این دونه رو که انداختید اینجا یکم محکمش کنید، بعد دوتا یکی بکنید، چون که ما به دونه زیادی احتیاج نداریم که فقط میخواستیم وصل بشن به هم دیگه. این رو دوباره دوتا یکی میکنیم که یه دونه داشته باشیم به این صورت. و بعد خب دوتا دونه ما میبافتیم و بعد دوتا یکی میکردیم. دوستان ببینید این قسمت برای اینکه گندمیش قشنگتر در بیاد، دونه اول رو در بیارید، این دونه رو به این شکل، یعنی دونه های من به این صورت هستش که به این شکل درستش کردم بهتر شده بود. ببینید الان دوتا یکی کردم. پس برای اینکه شما میتونید اگه این طوری راحت نیستید هم بدوزید، ولی اگه اینطوری بکنیم خب هم تمیزتر در میاد، هم که دیگه نیازی نیستش به کار دیگه. خب اینو میبافم تا این قسمت هم بهتون توضیح بدم که چطوری باید وصل بکنید. خب ببینید این قسمت اینجا رو اول دوتا یکی بکنید
به این صورت دوتا یکیتون رو بکنید و بعد این دونه رو ببافید. این دونه آخر رو نبافید. اول من اینو سفتش بکنم. این رو نبافید. بیایید اینجا ببینید یک دونه باید بگیریم. ببینید این قسمت چون ما یه رج بافتیم دیگه باید یه رج بالاتر رو دونه بگیریم. اینجا نمیشه. ببینید این قسمت میشه. این قسمت رو ببینید یه دونه میبافم، یه دونه اینطوری میگیرم و بعد از زیر دونه قبلش اینطوری در میارم. بعد این نخی که اینجا مونده رو با این گره میزنم. به این صورت در اومد. خب الان این قسمت هم وصل کردیم. دوباره رج رو میبافم، دونه اول رو در میارم، اینو سفتش کنید. خب تو قسمت رو هیچ کاری نمیخواد انجام بدید، فقط تو قسمت زیر هستش که باید اینا رو اینطوری به هم دیگه وصل بکنیم و دونه ها رو کور بکنید. قسمت رو بافتم. قسمت زیر خب ببینید میاید دوباره یک دونه از این قسمت، دوتاشو باید با هم بگیرید گندمی رو. ببینید الان اینجا که وصل شده بود اینجا یک دونه اینطوری میگیرم و بعد این رو سفتش میکنم میندازم اینجا. دونه اضافه باید از بین بره. این دوتا رو اول یکی میکنم. خب دوباره دوتا دونه ما میبافتیم. این دوتا دونمون دونه سوم و چهارم رو دوتا یکی میکردیم. خب به این صورت بقیه رج رو میبافیم. تا برسیم اون سمت هم باید دونه کور بکنیم و به هم وصل بکنیم. خب 4 تا دونه که رسیدیم این دوتا دونه رو جابجا میکنیم. خب این دونه‌ای که باید کور میکردیم این یک دونه رو میبافیم. خب الان باید اینجا اینو میندازم روی این، فعلا نبافته. اینجا باید دونه بگیریم. دوستان نگاه کنید از اینجا یک دونه میگیرم، بعد این رو از زیر این در میارم. دوباره برمیگردم و از رو میبافم تا آخر. به همین صورت هست که باید 12 تا دونه روی میل بمونه و بعد
اونا رو با سوزن بهتون یاد میدم که چطوری کور بکنید. قسمت رویش کاری نمیخواد انجام بدید، فقط در رو ببافید. همه دونه ها رو از رو میبافم. دوباره رسیدیم به قسمت زیر. همون کارا رو دیگه باید تکرار بکنید دوستان. ببینید دوباره بعد از اینجا این قسمت یک دونه بگیریم، بعد دونه ای که گرفتیم برای وصل کردن هستش، بهش احتیاجی نداریم، کورش میکنیم. خب اینجا 2 تا دونه میبافتیم، 2 تا دونه، و بعد اینجا دونمون رو کور میکردیم. اینجا 2 تا یکیمون رو انجام دادیم. در واقع ما یه دونه دونه کور کردیم و بعد بافتمون رو ادامه میدادیم. من این رج رو میبافم براتون. بقیه رج ها دیگه تکرار هستش، باید ببافیم دونه ها کم بشه، به هم دیگه وصل بکنیم بغلا رو، و 12 تا دونه که موند بعد بهتون میگم که با سوزن رو کور بکنید. خب اینجا به 4 تا دونه که رسیدیم، اول کور کردنمون رو انجام میدیم. ببینید این 2 تا دونه رو جا به جا میکنم. خب کور کردنمون رو انجام دادیم. الان 2 تا دونه مونده، یکیش رو میبافیم، یه دونش رو نبافته وارد میل میکنیم، چون میخوایم اول وصل کردنمون رو انجام بدیم. ببینید اینجا داره وصل میشه. میایم این قسمت یک دونه میگیریم، گندمی رو با هم باید بگیرید، حواستون باشه. من اینجا یکم راحت نیستم، دارم هم فیلم میگیرم هم میبافم. خب این رو در میارید به این صورت و بعد از زیر دونه قبلی میکشیم بیرون. اینجا برای وصل کردن بود. و بعد رج رو میبافیم. رج های زیر به همین صورت هستش. ببینید الان اینجا داره به هم دیگه وصل میشه. این کار رو انجام میدیم تا دونه‌مون برسه به 12 تا دونه. دوستان این رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم کور کردم و الان ببینید به این شکل در اومده. این قسمت و قسمت پشت هم به این شکل در اومده و الان با استفاده از سوزن میخوام این رو کور بکنم که دیگه جای دوخت هم نمونه. اگر شما با سوزن براتون سخت بود، ببینید این قسمت رو با نخی که مونده کور بکنید، این قسمت رو هم به صورت ساده با نخی که مونده کور بکنید و بعد بدوزید. اینطوری هم میشه، ولی اگر بخواید هیچ دوختی نداشته باشه، از این باید با استفاده از سوزن این قسمت ها رو بدوزید. به این صورت هستش که فرمول این هستش که این دونه ها نباید پیچ داشته باشه. پیچ دونه ها که باز بشه این درست در میاد. اول باید این دونه اول این میل رو با دونه اول این میل با استفاده از سوزن این رو نخ رو واردش بکنیم طوری که پیچ دونه باز بشه. اگر من این رو از این سمت وارد بکنم، ببینید اصلا دونه رو الان در نمیخواد بیارید، فقط میخوام از اینجا وارد بکنم. بعد که وارد کردید انگشت اشاره رو اینجا بذارید که بتونید کارتون رو انجام بدید دوستان. بعد با این انگشت این پشت رو بگیرید، با انگشت شست اینجا رو بگیرید که بتونید کارتون رو انجام بدید. حالا میایم
این قسمت رو اول انجام میدیم. هر دفعه یه دونه میادش بیرون کور میشه. ببینید این رو از این سمت بگیرید در بیارید و این رو سوزن رو به این شکل که پیچ دونه باز بشه وارد کنید. خب الان یه دونه کم شد و بعد حالا این قسمت ببینید دونه سوزن رو به این شکل بگیرید، به این شکل وارد دونه بکنید و بعد این رو از این سمت، خب یه دونه هم الان از این سمت اومد بیرون. بعد اینا رو باید سفت بکنیم، بعدش درست میشه. خب دوباره این کار رو تکرار میکنیم دیگه، تکرار هستش. ببینید این سوزن رو به این شکل، از این سمت هم به این شکل. البته بستگی به بافتتونم داره که چجوری بافتید که پیچ دونه ها به چه شکل باز میشه. الان دوباره این رو ببینید از این سمت میگیرم، بعد این دونه رو از اینجا، این دونه رو خارج کردم و بعد نخ رو سفت کردم. دوباره این رو به این شکل، درش میارم و سوزن رو از این قسمت وارد میکنم. اینا رو بعد اینطوری سفتش میکنیم. خب دوباره این سمت سوزن به این شکل و بعد این یکی به این صورت. الان یه دونه دیگه کم شد، کور شد. این رو به این صورت میگیریم، این رو به این شکل میگیریم. دوباره یه دونه دیگه اومد بیرون. دوباره این قسمت همش تکرار دوستان. اگه یکیشو به خاطر بسپارید دیگه بقیهشو باید ادامه بدید. دوباره الان نوبت این سمت شد. یه دونه اومد بیرون. هر دفعه یک دونه از این سمت میاد بیرون، یک دونه از این سمت. دوباره اینجا ببینید این از این سمت، اینم از زیرش. حالا نگاه کنید دوخت، انگار جای دوخت اصلا نیستش. باید سفتش کنید. دوباره اینجا اینم این شکل. دوباره این ببینید دوستان، یکم هم اینا رو میتونید خودتون مرتبش بکنید. دونه رو که میکشید صاف در خب دوباره این از اینجا، اینم از این قسمت. دوباره این از این قسمت، اینم از زیر به این صورت سوزن میاد بالا.
ببینید انگار که این گندمی ها ادامه گندمی های اون سمت هستش. این چند تا دونه رو با هم انجام میدیم. باید تمرین کنید اینو دوستان. مثلا یه کم ساده 2 تا قسمت ساده ببافید، بعد با سوزن تمرین بکنید، دستتون میاد که دونه ها رو به چه شکل باید پیچش رو باز بکنید. اینو به همین صورت که بکنم پیچش باز میشه. این رنگش سفیدم هست، زیاد مشخص نیست. الان من با یه رنگ دیگه هم براتون توضیح میدم که مشخص باشه. در پایان ببینید این رو به این صورت خودتون درستش بکنید و بعد آخرین دونه رو که کور کردید ببینید سوزن رو از همین بغل داخل بکنید و این رو به این صورت سفتش بکنید و نخ رو توی این درزا مخفی بکنید. توی این قسمت ببینید بعد نخ رو اضافه هاشو باید بچینید. الان جوراب ما ببینید به این شکل در اومد. دوستان الان من با یه رنگ دیگه کور کردم با سوزن رو براتون توضیح میدم. ببینید این قسمتش رو من کور کردم، ببینید به چه شکلی در اومده، چقدر تمیز گندمی ها ادامه گندمی های اون سمت هستش.
این انگشت اشاره رو داخل بذارید اینطوری با شست این قسمت رو بگیرید، با این انگشت این قسمت رو بگیرید. بعد این نخ رو که داخل سوزن کردید، حالا ابتداش که مثل همون هستش، دقیقا مثل همونه، برای اینکه اینجا یکم مشخص تر هستش با این رنگ دارم براتون توضیح میدم. ببینید باید پیچ دونه ها باز بشه. الان از این سمت این رو ببینید وقتی به این شکل میگیرم پیچ دونم باز میشه، این رو به این شکل میگیرم و خارج میکنم. بعد این یکی رو ببینید از این سمت میگیرم، بعد دوباره اینجا این رو به این شکل، پیچ دونم ببینید بازه. بعد این رو از زیرش میگیرم که پیچ دونه باز باشه. دوباره میرم این سمت تا الان انجام میدم، این رو از زیر به این شکل خارج میکنم، بعد این رو از این سمت میگیرم میزنم. به همین ترتیب این به این صورت، این از زیر. دوباره اون سمت اینطوری، این از این سمت میاد. دیگه تکراره این دوتا و این دوتا رو حفظ بکنید که چجوری است. دوباره میام این سمت یک دونه رو خارج میکنم، اینو از زیرش سوزن رو در میارم. ببینید اینطوری، اینطوری. فقط حواستون باشه پیچ دونه که باز بشه این درست در میاد. ببینید دوستان، خب اینو باید تمرین بکنید مثل همین قسمت که من انجام دادم. ببینید دو تا تیکه ببافید و این کار رو تکرار بکنید که یاد بگیرید. الان جوراب ما هم که این قسمتش رو که کور کردیم، ببینید گندمی ها رو جای دوخت نیستش، ادامه همدیگه هستش و الان جوراب ما به این شکل در اومده دوستان. دوستان عزیز، جوراب به پایان رسید و به این شکل در اومده. ببینید به این شکل در اومد. امیدوارم که از این باف لذت برده باشید. شما هم ببافید برای خودتون، اعضای خانواده‌تون و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد از این باف، عضو کانال من بشید که هر هفته یک بافت رو بهتون آموزش میدم که لباس کودک هستش و این سری هم این جوراب رو براتون آموزش دادم. امیدوارم که بپسندید و اگر خوشتون اومده بود لایک و کامنت فراموش نشه عزیزان، که بسیار خوشحال میشم. اگر نظری داشته باشید در کامنت ها برام بنویسید و مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم دوستان. امیدوارم که همیشه در کنار خانواده محترمتون سلامت باشید. خدا نگهدار.